من دوست عزیزم بگم، برای اینکه آقای همینجوری گفتم من ایشونو چهره ای اولین بار میبینم، دو سه بار تلفنی صحبت کردم، ولی صادقانه خیلی به قول امریکایی باش ایمپرسم، خیلی جلبم کرده نظرم و خیلی آدم دانشمندی پیداش کردم. خب ایشون ربای هست، آدمیه که خب یک سمت خاصی داره، جای خاصی داره. بنده یه آدم معمولی هم استاد دانشگاه هم، با مذهب و اینا کاری هیچ نداشتم، ولی خب ایشون کلیمیه، بنده مسلمونم و چقدرم خوبه که یک کلیمی مسلمون دارم در کنار هم، حداقل از طریق زوم صحبت میکنم. امیدوارم یه روزی خیلی زود در خدمتشون در یه جایی باشم، ضمناً در جایی باشم منظورم خود اسرائیل هم هست. بنده ضمناً اینم بگم که شاید جز معدود ایرانیایی هستم که به اسرائیل رفتم، مدت‌ها اونجا بودم، از اسرائیلم از طریق لندن مستقیم رفتم تهران، به این تمام مطبوعات ایران میدونن، سالها پیش بود. من هیچ چیز رو قایم نمی کنم، همه چیزمو من روباز بازی میکنم، من یه پوکر باز روبازم، هیچ چیز رو غیر شفاف دوست ندارم انجام بشه. و به همین دلیل من در جمهوری اسلامی زنده موندم، رفتم اومدم، جمهوری اسلامی هرگز نتونسته هیچ چیز از من پیدا کنه که من قبلا رو میز نذاشته بودم، امکان نداره بتونه پیدا کنه. برای همه، نه امریکایی‌ها، یکی از شاید جز نادر ایرانی ها هستم در تمام تاریخ ایران، از زمان شاه میگم تا الان، که امریکایی‌ها اینقدر بهش اعتماد کردن. بنده با رئیس جمهورای امریکا، با وزرا، با سفرا، با سناتورای امریکا دوستای بس دراشون دوستای خیلی خوبی داشتم، افتخارات از افتخار منه، به من اعتماد کردن و من همیشه هم احترامشون رو حفظ کردم و اعتمادشون رو نگه داشتم. یکی از افتخارات بنده است، برای اینکه خیلی روباز بازی میکنم، یه آدم شفافی هستم. هر کسم از سازمان‌های امنیتی و غیر امنیتی امریکا هم که هر موقع هم خواستن من رو روی چیز گذاشتن، روی سروایلنس خودشون گذاشتن، دیدارشون، هیچی هم پیدا نکردم. همیشه همین بودم که هستم. برای میخوام بگم که چون برحال من یه آدمی بودم خیلی بالا بودم، در سطح بالایی کار میکردم، خیلی طبیعی بود که زیر میکروسکوپ باشم، زیر ذره‌بین تو این کشور باشم. ولی خب خوشبختانه که زیر ذره‌بین که سهله، سر میکروسکوپ که سهله، هر چیز منو زیر هر چی بذاری همینی که میبینی هست، هیچی دیگه ای پیدا نمی کنی. برحال من میخواستم بگم که از خوشحالی اینه که با حالا با